کتاب کوچک تنهایی، چند داستان کوتاه از نویسندگان معاصر آمریکا. مترجم حسین مسعودی آشتیانی. قسمت دوم، بخش دوم. آنک پرنده را به خود چسباند. من و ماتیاس زن و شوهر نیستیم. اون الان متأهله. من هم قبلا یک بار ازدواج کردم. لنارد مطمئن نبود که حرفهای او را درست شنیده است و در حالی که آنک داشت میله فلزی را درون پرنده فرو می کرد به او خیره شد و پرسید: ببخشید، پاییز امسال 18مین سالیه که با هم کار میکنیم. و در حالی که از پرنده چشم بر نمی داشت گفت: وقتی برای تحقیقات می آیم یه جوری نشون میدیم که انگار زن و شوهری. اولش با یه شوخی شروع شد. البته من هنوز هم فکر میکنم که اون موقع ماتیاس میترسید به هم بگه واقعا چی میخواد. لنارد نگاهش را به سمت ماتیاس برگرداند که داشت با صرف نیروی زیادی تور را به مفصلها وصل میکرد. برای اولین بار توی فرانسه بودیم که اتفاق افتاد. نزدیک دانکرک، توی یه هتل لب ساحل. هیچ وقت فراموشش نمی‌کنم. دیگه در مورد اون سالها با هم حرف نزدیم. ولی خب وقتی با هم در مسافرت‌هایی مثل این هستیم، یه اتاق توی یه هتل میگیریم و حسابی خوش میگذره. دوباره به یکی از پرنده‌های چوبی زل زد. همسرش ظاهراً براش مسئله‌ای نیست. من و ماتیاس 2 بار در سال با هم سفر کاری میایم. یه بار توی پاییز و یه بار هم توی بهار. فکر کنم نظرت اینه که کار ما خیلی وحشتناکه. درسته؟ لنارد روی پاشنه پایش تکیه داد، طوری که به پای او به طور ناراحت کننده‌ای فشار آمد. گفت: اصلاً. احتمال میداد برای دیدن عکس‌العمل‌های او دارد سر به سرش می‌گذارد. مری هم همیشه از این شوخی‌ها با او داشت. برای او ماجرایی در مورد کارش یا تاو تعریف می‌کرد و اگر لنارد با دقت کافی به آن گوش نمی‌کرد و عکس‌العمل و قضاوتی نامناسب در مورد آن داشت، دستش می‌انداخت و او را وادار می‌کرد تا عذرخواهی کند. دوباره به ماتیاس نگاه کرد. هر لحظه منتظر بود صدای خنده آنک بلند شود. آنک با صدایی آرام و در حالی که پرنده را از خود دور می‌کرد گفت: میدونی، از این شیوه از زندگی متنفر بودم، اما دیگه نیستم. دیگه به این نوع زندگی کردن باور پیدا کردم. ماتیاس مثل یک خرچنگ کنار تور حرکت می‌کرد و کم کم داشت از آنک و لنارد دور می‌شد. آنک ادامه داد: بعد از تموم شدن سفرمون ماتیاس پیش زن و 2 پسرهاش برمیگرده. پسرهاش دیگه بزرگ شدن. وقتی کار ماتیاس با تور تمام شد، قدم زنان به سمت محل نشستن آنک و لنارد آمد. با هر قدمی که روی زمین میگذاشت مقداری شن به هوا برمیخواست. به آنجا که رسید خم شد و سر آنک را بوسید. آنک چشمانش را بست و در پاسخ به بوسش سر خم کرد. لنارد با آنها کمک کرد تا پرنده‌های چوبی را در سر تا سر تور پهن شده جاگذاری کنند. پرنده‌ها را بسیار منظم درون شنها فرو بردند. بعد ماتیاس دوباره اتصالات، مفصل‌ها و بست‌ها را چک کرد. باد سقف کمینگاهی را که ساخته بودند پر از شن کرده بود. ماتیاس از فلاسک مقداری قهوه ریخت و گفت:
حالا موقع صبر کردنه. فنجان قهوه را به لنارد داد. مدتی طولانی زیر کمینگاه نشستند. لنارد به تغییر شکل سایه ها در طول روز نگاه میکرد. اصلا دوست نداشت از دید آلمانی ها انسان بی‌نزاکتی به نظر آید. بنابراین با خود قرار گذاشت اگر یکی از آنها صندلی‌اش را به او تعارف کرد بگوید که نشستن روی شن را دوست دارد. ولی واقعیت این بود که کمرش حسابی گرفته بود. تشنه هم شده بود. وقتی باد نمی‌وزید آفتاب داغ‌تر می‌شد و شنها را گرمتر می‌کرد. 2 بار پیاده روی کرد. ولی آنقدر دور نشد که آلمانی‌ها از تیررس نگاهش دور شوند. آدم‌های زیادی آن دور و بر نبودند و البته در آن وقت از سال اصلاً چیز عجیبی به نظر نمی‌رسید. حدود ساعت 2 بود که لنارد از آخرین پیاده رویش بازگشت. آنک و ماتیاس با هم آلمانی حرف می‌زدند. لنارد سعی می‌کرد حدس بزند موضوع صحبتشان چیست، ولی نتوانست. کلماتی را که معنیشان را می‌فهمید به هم می‌چسباند تا متوجه موضوع شود، ولی هیچ فایده‌ای نداشت. وقتی لحظه‌ای از صحبت دست کشیدند، لنارد رو به ماتیاس گفت: آنک در مورد پسرهات به هم گفت. باد جوری می‌وزید که سقف کمینگاه را می‌لرزاند. آنک گفت: پسرهامون؟ و به ماتیاس لبخند زد. لنارد به آنک موشکافانه نگاه کرد تا بفهمد آیا از لبخند شیطنت آمیزش میتواند بارقه‌ای از دروغ را بفهمد یا نه. ما 2 پسر داریم. ماتیاس دوم پسر بزرگمونه و دومی هم اسمش کارله. هر 2 از این بابت خیلی خوششانسیم لنارد. بعد بازوی ماتیاس را گرفت و ادامه داد: ماتیاس بزرگتره رو میگم. توی کنستانس، همون دانشگاهی که ما درس میدیم، تازگی ها دانشجو شده و میخواد مهندس بشه. لنارد گفت: و کار؟ اون چی کار میکنه؟ داغی آفتاب به صورتش میتابید. چشمانش را بست. یاد پدر یکی از بچه‌های مدرسه افتاد که از نزدیک میشناخت. او خانواده‌ای مخفی برای خود داشت. 1 زن و 3 بچه در فنلند. چیزی کوچک مثل یک کارت پستال یا صورت حساب. شاید هم کارت تبریک تولد باعث شده بود همه چیز لو برود. مردم منطقه‌ای که لنارد در آن بزرگ شده بود همه پشت سر آن مرد کلی حرف می‌زدند. کارل مونیخ زندگی میکنه، توی یه بانک. خیلی باعث افتخارمونه. ساعتی دیگر گذشت و هنوز از پرنده ها خبری نبود. آنک زمان را با حل کردن معماهای ریاضی بر روی کاغذ باطله ها می گذراند. ته خودکارش را می جوید و سرش را تکان می داد. پایش را روی پاهای ماتیاس گذاشته بود. ماتیاس هم روی صندلی لم داده بود و کلاهش را تا روی چشمانش پایین کشیده بود. یکی از دستانش روی ساق پای آنک بود. لنارد داشت روزنامه ای را که صبح آن روز از هتل برداشته بود می‌خواند. در فردریکس هاون تصادف رانندگی شده بود و 2 فولکس واگن، یکی با پلاک سوئدی و دیگری با پلاک دانمارکی به هم برخورد کرده بودند، به حدی که تا ترمینال شهر ترافیک ایجاد شده بود. هیچ کس سخنی نمی‌گفت. لنارد اولین کسی بود که پرنده ها را دید. ابری سیاه ولی کمرنگ در افق حرکت میکرد. روزنامه را روی شن انداخت. اول نتوانست درباره آنچه که میبیند حرفی بزند. ابر توده‌ای تک افتاده بود که داشت نزدیک میشد. وقتی یک گوشه آن به سمتی خاص میرفت، گوشه دیگر نیز به دنبال آن راه میافتاد و فضایی را در آسمان اشغال میکرد. هنوز نفهمیده بود که دارد دسته پرندگان را تماشا می کند و مبهوت آن صحنه مانده بود. گفت: اونجا رو، و به آن اشاره کرد.
وقتی این جمله را گفت صدای خود را دوباره با طنینی شنید که برایش غریبه بود. آنک گفت بیا زیر سایبون تا ازت نترسند. لنارت روی شنها به سمت آنک خزید و کنارش چنبات بزد. پرنده ها نزدیکتر شدند و دسته ای از آنها از گروه جدا و روی شنهای اطراف تور نشستند. از پرنده های چوبی کمی درشت‌تر بودند و البته کلی خوش آب و رنگتر. تعدادی از آنها روی پشت خود و در کنار پرهای سفید و خاکستریشان پرهای زرد رنگ داشتند و خطی اس شکل به رنگ سفید روی سرشان دیده میشد. در حالی که جیر می کردند با حرکات سریع پرشی جلو می آمدند. قبل از آن که لنارت متوجه شود چه اتفاقی افتاد، ماتیاس به تندی حرکت کرد و ضامن روی تور را فشار داد. تور در باد رها شد، به آرامی روی محور خود بلند شد و در سکوتی خاص فرود آمد. سکوتی که با خوردن تورها به هم نوایی خشن به خود گرفته بود. پرندگانی که درون تور نبودند با سرعتی اعجاب‌آور پرواز کردند و رفتند. لنارت می توانست به وضوح صدای بال زدن پرندگانی را بشنود که درون تور گرفتار شده بودند. آنها خیلی زود دست از بال زدن برداشتند تا صداها قطع شود. حالا تور را می دید که با نفس زدنهای سنگین پرنده ها بالا و پایین می رفت. ماتیاس دست خود را به زیر تور برد و اولین پرنده را بیرون آورد. آن را تا روبروی صورتش بالا برد. چیزی به او گفت و به سینه خود چسباند. پرنده را به آرامی چرخاند. بالهایش را بالا برد. برچسب پلاستیکی آبی رنگی دور پاهایش بست و با انبردست کوچکی آن را محکم کرد. آنک و ماتیاس یکی یکی پرنده ها را بیرون می آوردند و پاهایشان را می دیدند. اگر برچسبی به پا داشت روی آن چیزی می نوشتند و اگر نداشت به پای او برچسب می چسباندند. بعد کاری انجام می دادند که لنارت تصور می کرد نوعی معاینه پزشکی است و در نهایت رهایشان می کردند. پرنده را روی زمین شنی قرار می دادند و منتظر می ماندند تا پرواز کنند و برود. زمان زیادی گذشت تا آنک پرنده شماره 27 را به عنوان آخرین پرنده اعلام کرد. آن پرنده هیچ حرکتی نداشت. ماتیاس به آنک چیزی گفت که لنارت متوجه آن نشد. لنارت با دقت آنها را نگاه می‌کرد تا شاید از عکس‌العملشان چیزی متوجه شود. پرنده زیر یکی از بست‌ها گیر کرده بود و تور دور گردنش پیچیده بود. آنک بدون لمس کردنش گفت مرده؟ ماتیاس تور را بالا برد و پرنده را بیرون آورد. روی دو دستش نگه داشت. لحظه‌ای به آن نگاه کرد و به سمت دیواری راه افتاد که از چمن پوشیده شده. لنارت که از چنین برخورد بی‌تفاوتی با این اتفاق متعجب بود، با اینکه واقعا نمی‌دانست در چنین شرایطی چه باید کرد، گفت فقط همین؟ آنک گفت آره همین. ولی خب اگه یه گونه از پرنده های دیگه بود یا اگه میفهمیدیم که بر اثر مرضی مرده، اون وقت جنازه اش رو فریز میکردیم تا بتونیم بعداً روش مطالعه کنیم. اما خب این نوع از پرنده ها خیلی معمولی هستند و این یکی هم سالم به نظر می اومد. چیزی که امروز این پرنده مرده در مورد جمعیت آبچیلیک ها در شمال اروپا به ما گفت اینه که مرگ های تصادفی هم جزئی از زندگی اونهاست. ماتیاس گفت علاوه بر همه اینها ما اینجا امکانات فریز کردن رو هم نداریم. لنارت پرسید نباید دفنش میکردیم؟ آنک جواب داد نه، یه جونوری پیداش میکنه و میخوردش. باقی موندهش هم که کم کم تجزیه میشه. اگه توی شن خاکش کنیم از چرخه طبیعت خارجش کردیم. ماتیاس خنده کنان گفت میخوای بگیم کشیش بیاد و شمع هم براش روشن کنیم؟ آنک گفت محلش نذار.
این که دفنش نکردیم اصلاً به معنای بی‌حرمتی به اون و طبیعتی نیست که توش زندگی کرده. کار ما توی همه اکوسیستم ها طبیعیه. مثل ما که میمیریم اونها هم میمیرن. همین. لنارد مشغول تماشای آلمانی ها شد که داشتن وسایل خود را جمع می‌کردند. بست‌ها را باز کردند و تورها را جمع و جور و بسته‌بندی کردند. لنارد در جاهایی که فکر می‌کرد کاری از دست او برمی آید کمک می‌کرد، اما بیشتر اوقات تماشاچی بود. در تمام این لحظات سعی می‌کرد به سمتی نگاه نکند که پرنده مرده آنجا بود. کمک کرد تا وسایل را عقب ماشین بگذارند. مسافتی کوتاه را پشت سر آنک و ماتیاس راه افتاد که از نتیجه کار امروز شاد و خوشحال بودند و داشتند در مورد رستورانی صحبت می‌کردند که می‌خواستند در اسکاگن در آن غذا بخورند. نزدیک ماشین رسیده بودند که ناگهان یاد روزنامه‌اش افتاد. به آنک کمک کرد تا وسایل را در صندوق و صندلی عقب بگذارد و برای آوردن روزنامه بازگشت. با سرعت از ماشین دور شد و تلاش کرد ریتم قدم زدنش را روی شنها حفظ کند. بالای سر خود چند پرنده دید که بال زنان روی هوا میچرخیدند. به همان قسمتی رفت که کمینگاه آنجا بود. دید که چند پرنده بزرگ کنار لاشه پرنده نشستند و با نوکشان جسم بیجانش را سوراخ می‌کنند. لنارد که رسید پرنده ها فرار کردند. آنک پیش بینی کرده بود این اتفاق رخ می‌دهد و لنارد هم کم و بیش می‌دانست که طبیعت او را با چه صحنه‌ای روبرو خواهد کرد. اما چیزی غریب او را درباره بدن کوچک و حالا خون‌آلود آن پرنده آزار می‌داد. با پای خود مقداری شن روی پرنده ریخت، ولی باز هم دلش آرام نگرفت. به سراغ روزنامه رفت، بازش کرد، لاشه پرنده را در آن گذاشت و تا توانست کاغذ را دور آن پیچاند. نمیدانست بعداً چه خواهد کرد، ولی کوله اش را باز کرد و بسته را با دقتی خاص در آن گذاشت. تا وقتی بازگشت آلمانی ها در ماشین منتظرش بودند. وقتی از شنزار عبور کرد و وارد محوطه پارکینگ شد برای آنها دست تکان داد، ولی راه رفتنش را تندتر نکرد. ماتیاس ماشین را روشن کرده بود و قبل از اینکه لنارد برسد آماده حرکت بود. لنارد در ماشین را باز کرد و در حالی که کوله اش را روی زانویش گذاشت روی صندلی عقب نشست. آنک که دستش روی شانه ماتیاس بود روی صندلیش کمی چرخید و رو به لنارد پرسید: چیزی رو که می‌خواستی پیداش کردی؟ او که با آنها نگفته بود برای چه کاری دوباره به تپه برگشته است گفت: آره، روزنامه‌ام رو جا گذاشته بودم. ماتیاس پرسید: لنارد، به نظرت اینجا چطور بود؟ چمنها و شنهای روان زیاد بودند، ولی ساعاتی از روز خیلی یکنواخت و کسل کننده بود. او بیشتر از تماشای کار آلمانی ها لذت برده بود. البته هنوز هم در این فکر بود که آیا حرف هایی که آنک در مورد رابطه‌اش با ماتیاس به او زد شوخی بوده است یا نه. هرچه که بود اصلاً مسئله خنده‌داری نبود. شناخت کافی از آنک نداشت، پس نمیتوانست قضاوتی درست در مورد او داشته باشد. یک لحظه با خود اندیشید ماجرا را برای مری هم تعریف کند، ولی زود پشیمان شد. تعریف کردن چنین ماجرایی از طرف یک زن غریبه، آن هم برای یک مرد، نشان میداد که صمیمیتی خاص میان آنها وجود داشته است، در حالی که در واقعیت اصلاً چنین چیزی رخ نداده بود. مری حتماً درباره جزئیات ماجرا کنجکاوی می‌کرد و افکاری مشابه با آنچه خود لنارد داشت به سراغش می‌آمد. و این در حالی بود که خود لنارد هم قادر نبود درستی ماجرا را تصدیق کند. بالاخره به ماتیاس پاسخ داد: تپه از اون چیزی که فکر می‌کردم خیلی خلوت‌تر بود. آنک گفت: چون ما می‌خواستیم کار خودمون رو انجام بدیم. از جاهایی که توشون رفت و آمد زیاد بود دور شدیم.
در راه بازگشت به هتل تمام حرفهای آنک و ماتیاس در مورد رستورانی بود که برای شام به آنها پیشنهاد شده بود. پایان بخش دوم از قسمت دوم.